هیچ چیزی برای قایم کردن ندارم. پدر من 2 روز دیگه میره بیمارستان، خلاص آزمایش میدادن، بعد دیدن داره هزیون میگه و بردن چالوس بیمارستان. بعد میسین که الان گفتن آقا چالوس بیمارستان نمیدونم چیه، الان دارن با آمبولانس میارنش تهران، بیارنش توی بیمارستان نمیدونم لاله، نمیدونم لاله از لادن کجاه، باید بیارنش اونجا. گفتم چرا با آمبولانس داریم میارین؟ گفت با آمبولانس اگه نیارن نمیدونم توی بیمارستان نمیدونم چی، حالا نمیدونم چی شده، چی به من نگفت. گفتم زنده است؟ گفت آره. آقایون ببینیم، من تو زندگیم نه آدم فروش بودم، نه خایمال بودم، نه هیچی، ولی اینو میخوام به شما بگم، مخصوصا تو چالوس و نوشهر، آقایون شیشه فروش، مادرتون رو من میگم از این به بعد من ببینم دست پدر من، دست هر کسی بیمار بنده خدایی که مثل پدر من، مثل جوانایی که نمیتونن تشکیل بدن شیشه دستشون، مادرتون رو میگم. آقای کسکشای مادر جنده های بیرحم زن جنده ها، اون نون بشه حرام رو سفرتون. خار مادرتون رو من گاییدم. مگه آمفیتامین تو، مگه چیزی تو ایران میاد؟ شما شیشه چولی درست کردین. بعد خار کسه، شما که پدر من میشناختین، مگه نمیدونین قدیر قلبش باتریه؟ مگه نمیدونین قدیر زندگی رو به کیر گرفته؟ منی که پسرشم مگه نمیبینین که دیگه تشخیص بدیم خودش چیه؟ خار کسا، مگه نمیدونین تو قلبش باتریه؟ برای چی شیشه بهش میفروشین؟ زنتون رو من گاییدم. تو عمرم رد نبودم، تو عمرم خایمال آدم فروش نبودم. به ارواح خاک مادرم قسم، به ارواح خاک تمام این 50-60 هزار تا آدمی که رفتن. آقایون خانوما، هر کسی تو چالوس و نوشهر شیشه میفروشه به من بفرستین، عکسشو میذارم، زنشم من میگم، مادرتم من میگم، هر کسی که میخواد باشه. کثافتای خارکسه، اسیر کردین منو دوباره، مادر جنده خارکسه. برای چی مواد دست مردم میدین؟ حالا پدر من 70 سالشه، 72 سالشه، خره، نمیفهمه. کسکش، من 10 بار تو رو بهت گفتم، ترکت دادم، گفتم آقا بهترین شیره اعلا رو میگم سوخته برات بیارن، شیره بخور، 72 سالته. آبرو برام مهم نیست، بذار بگن آقا پدر شیشه میکشید. آقا خسته کردی قدیر منو. آقای محمد آقای امیر روحانی، هر کسی که تو بیمارستان لاله هستیم، برین این ویدیوها رو بدین قدیر ببینه. منو خسته کردی پدرم، سرم درد گرفت، دارم میگم بابا من همینجوری یه ایران منتظرم خار مادر من گاییده شه. بهت گفتم آشیل پای من قدیر تویی، نکن. من هیچی برای از دست دادن ندارم جز تو. گفتم پدرم نکن، گوشی رو میارم بالا جلوی 20 میلیون 30 میلیون 90 میلیون آدم میگم پدرم نکن. آقایون شما من تو خانواده معتاد بزرگ شدم، من خودم درد دیدم. آقا کسایی که معتاد دارن، کسایی که معتاد این نیست که یارو گرد داره، یارو وبا داره، یارو بیماره، آقا گرفتاره از بچگی، از ذهنی، از همه چیزی. بابا خانواده های امثال من ننشون گاییده شده، مادر پدرای تو حسرت ترک بچه مردن، بچه های تو حسرت ترک پدر مادر مردن، پدر مادرای تو حسرت ترک بچه از دنیا رفتن. آقایون نکنین، شیشه دست مردم ندین. بابا قدیم مردم شیر تریاک میکشیدن، ما میگفتیم اشتباه، گو خوردیم. آقا برین همون شیر تریاک بکشین. گو خار مادر اون کس من گاییدم این چیزا رو توی ایران آورد، شیشه و کرگ و از جمهور اسلامی زنتو گاییدم من. زمان شام اگه این خارکسه بازی ها بود، برای شیر تریاک میکشید تمام میرفت. داغون کردن منو. باز میخوان جای من باشین، میخوان معروف باشی و رویز روی سوارشی و تو آمریکا باشی. من الان تو آمریکام دیگه، انگار تو ایران دارم زندگی میکنم. 5 صبح بلند شدم رفتم حرکتای کمرمو زدم، ورزش کردم. الان ساعت خارشو گاییدم، 9 صبح دارم میرم فیزیوتراپی. الان محمد زنگ زد، پسرمون گفت آقا دارم با آمبولانس میرم. خب دیگه قدیر بابا، قدیر اگه میخوای خودکشی کنی پدرم خودتو بکش. منم که تا آخر عمر قدانتم، میدونی که دوستت دارم از تمام دنیا، اصلا یه فقط تو قدیر. ولی دیگه خسته شدم قدیر، دیگه واقعا میگم من هیچی برای الان شاید بگی چرا این صحبت ها رو داری جلوی 200 میلیون آدم میکنی. با کسی رو ندارم، با کی صحبت بکنم، به کی بگم؟ خسته شدم بابا. 100 بار من تو رو ترک دادم قدیر، من خودم به عشق تو ترک کردم. مگه نگفتی سیگاری نکش؟ آقا من خودم میکشیدم سیگاری، بعدم میشه این بچه محلای من، بچه های چالوس، مخصوصا بچه های درگیری چالوس،
بابا مرامتون عشق است بابا، هوای پیرمرد 70 ساله رو داشته باشین دیگه. مگه هوای شما رو نداشتین خارکوسه وقتی داشت؟ الان هم که دستش تو جیبشه دیگه قدیر قدیم نیست بیاد گوش همه رو ببره که. یه چندرغازی ما تو جیبش میذاریم داره. خب وقتی میبینی یارو داره شیشه میکشه توهم میزنه، خب جلوشو بگیرین بابا. 4 تا تهرانی میشناسنه، 4 تا شهرستانیای دیگه میشناسنش، از اصفهان شیراز میان تو خیابون میخوام باش عکس بگیرم، بعد نمیگن آقا این پدر این پسر توهمه. دلتون نمیسوزه برای پدر من؟ دلتون برای من نمیسوزه این سر دنیا؟ بابا شیشه دستش ندین بابا، بیهوش دارم میارنش با آمبولانس تهران. نکنین آقا، بابا تو فشاریم، نکنین. قدیر نکن، کم آوردم. پدرم جلوی دیرم جلوی ملت میگم نکن. یه نفر آدمم مادر من گاییدی. نمیدونیم بابا، با جمهوری اسلامی بجنگیم، با پدرمون بجنگیم، با شیشه فروش بجنگیم، با خارکوسه دنیا بجنگیم. بابا نکن، کم آوردم. آقای دکتر، آقای بیمارستان لاله، هر کسی هستین اگه منو میشناسید بریم با این یه 2 ساعت 5 ساعت دیگه میرسه بیمارستان، برین مرد و مردانه باهاش صحبت بکنیم. با قلب من داغون شد، خواهر منو گایید. اولین چیزی هم که الان شیشه که کشید، من شیشه کشیدم، من انگار مثلا اگه بهش بگو آقا دستم داره میلرزه، بگو آقا تو آزمایشت هست، بگو پسرت کم آورد، بگو با تمام مردم افغانستان، تاجیکستان، ایران درد منو میدونن. کم آوردم حاجی، مادرمو گاییدین. دکتر، خانم پرستار، من که شما رو نمیشناسم ولی دمت گرم اینم بهش بگین. من دیگه کم آوردم، خودم مستقیم با فکر دیگه به مردم ایران دارم میگم، به پدر من بگین پروردگار مطلق قدیر مگه به من و تو نداد از روز اول؟ به ما نشون داد زندگی خوب و بد، خار مادرمونو گایید. یکی از اول ندیده، نمیدونه طعم خوشی چیه، ولی وقتی که ما رفتیم بالا بعد افتادیم پایین، الان خداوند آورده من بچه خارکست اینجا دارم، اینجا زندگی میکنم، آبرومندانه داریم در کنارم زندگی میکنیم. قدیر یادت رفت میخواستی بری از برادرت پول بگیری، با پول آژانس میدادی، میرفتی دم خونهش 3 ساعت وای میسادی برای 100,000 تومان 150,000 تومان که آژانست میشد. ناشکری نکن، خداوند از ما همه چی رو میگیره. قدیرا پدرم، پروردگار همه چی رو، من تو خودت خداپرستی رو به من یاد دادی. خداپرستی، پروردگار از ما میگیره همه چی رو، قدر جسمت ندونی ها. خدا وکیلی میگم، این به روح مادرم از ته قلب میگم، تمام مردم دنیا، مردم، خداوند به شما یه چیزی میده، اگر قدردان این نباشین این از شما میگیره. میدونی چقدر آدم تو صف کلیان، میدونی چقدر آدم تو صف کبدن، میدونی چقدر آدم دنبال اعضای بدن هستن، بعد تو 2 تا داری میری شیشه بکشی یکی رو به گایدن بدی؟ خب بعد چطور میخوای خدا پشت شما، پشت پناه شما باشه؟ اصلا خدا نه، انرژی، دنیا. بابا 2 تا 4 تا دیگه میگن آیزان تو ذاتت خوبه، ذات من خوب نیست، من واقعیت دارم میگم. خدایا هرچی بیمار معتاد از زندگی ریشه کم بکن، یا صبر به خانواده هاشون بده. ما پدر ما 72 سالگی، آقا این چه کاری تو کردی؟ پدر من میخوام تو رو بیارم اینجا، تو رو عاقبت به خیر بکنم، میخوای خودتو بکشی؟ من میتونم بیام ایران تو بمیری؟ من میتونم بیام؟ اینم بهش نشون بدیم. من اینا رو تو هایلایت میذارم که این ببرسه بیمارستان، یه پرستار، یه دکتر خوشقلب بیاد باش صحبت بکنه. مادر ما مرد، نیدیم، نمیدونیم کجا دفنه، نتونستیم بیام ایران. قدیر جان میخوای تو هم بری، میخوای این کارو بکنی؟ اگر فکر میکنی این رسم مردانگیه که ما بعد تو 13 سال کلا 2 روز دیدیم، 13 سال آمریکام 2 روز تو رو دیدم. هر کاری از دست من بر اومد کردم، هر کاری. گفتی آرزوم بچم بره آمریکا، برای من پول بفرسته. گفتی پسر آقا نور شفیعی همسایه ما میره، این صحبت 40 سال پیش گفتی. اومدم دارم همین کارو برات میکنم. صحبت گفتی نمیدونم بشناسن نشناسن قدیر، گفتم دیگه چه بکنم برات؟ اذیتم نکن قدیر، خدایی کم آوردم، خستم دیگه، آیسان قدیم نیستم، کم آوردم. تو دردم، کمرم، سرم، جسمم، روحم، نکن بذار زندگی کنم 2 چند سبایی، خواهش میکنم ازت. نمیدونم یه سریا اصلا کلا حرف نزنن، مردم شاید بگن اینا مثلا زبان ندارن. یارو هنوز استوری آپلود نشده،
فکر نمی کنی کار جمهوری اسلامی باشه؟ مثلا خب میدونم این خارکوس پوتینه، این مثلا گورباچوف قدیر یا جیدی ونس، مثلا این بایولوژیکی این از بین ببرم. من دارم بهتون میگم این خارکوس 100 بار شیشه کشید، من اینو ترک دادم. الانم تا پسرموی من گفت بیهوش تا توام داره میزنه، گفتم این همین داستان اینه. بیولوژیک چیه با خار بیولوژیک گاییدم من بابا.